السلام علیکم. ما ویلکم منم تمام شما را. من یک نیو ولاگ و ما امروز میخوایم قدر شما شیر کنم که ما ساده کیک یا که استم قدی چای ساده کیک ونیلا کیک یا پیر کیک ساده قدی چای که مخوردم از اون ما شما نشان میدم ما چطور تیار منم. قد از ما باشین تا آخری ویدیو را. اما چیزا که ضرورت چی است ما شما نمایش نعلم میکنم. یک دانه که است کنتینر دکار میشه، هر رقم شما گرفتن و دسر از خودم شما است. ماینی را گرفتم بس دیگه کوب دکار میشه. چی کوبی چای خوری یک دانه بگیری، چینی یک کپ میجرمنت ولار بگیری، آتوش یک است. دیگه من یه که است ما بوره میگیرم، از ما بوره ریزه ریزه است. دیگه که است آل پرپس فلور میگیرم که میده مگیره، عادی تر میده مگم. بس که است مازی را ولایش میگیرم یکم گم داره یه اما مثل چیزا وری میده برای بیکینگ اسپیشلی استعمال میشه دیگه. خوب من یه که است ونیلا گرفتم. منیشی اگر شما ازی خوش ندارین بس ایلی چای بگیرین، خوب صحیح پاودر کدام انداز میتونین. خب ما منیزی که است بیکینگ پاودر هم میگیرم، یعنی بیکینگ سودا است. دیگه که است روغن میگیرم. بس ما روغن شما میگم مقدارش چقدر است. بس 3 دانه تخم میگیرم. ما در اینجا که است اوان را که است برای 11 منت 15 منت وری که است برای چیزا 140 که است ما اشتم تا که است پری هیت شونه ما اینال که است دیگه چیزای شروع مون. یعنی اینجا که است بٹر پیپر که است یکو کس بٹر پیپر موگا یا وکس پیپر هم موگا. بس از این میکرو منالی که است گریس مونم مطابق شقیچی کده بس گریس مونم. ما که است اینجا رقم قیچی کدام سایت هایش را این تو کم درومنده از خاطری بل باشد که دست سایت اینجا نچسبه. ایرمان نو استعمال مونم مایر خبر ندارم میچقدر یه میچسبه یا نمیچسبه. خوی نال بس مایر که است منی زی که است نمیتر کم اسپری مونم روغن را ای کوکینگ آیل است. بس این حال که است یه خودی کم برابر میشه. نال ما دیگه چیزا را مورم میکس مونم. ما در اینجا اینی 4 کنجه مول را گرفته و منار مایر که است گریس کده اینجا میلم. از بعد ما استارت مونم. یک دانه کلان باول گرفتم، یک دانه منیشی چنی گرفتم. در اینجا ما اوان را داخل کدم منالی تقریبا 15 منت پیش مایر که است پری هیت مونم. اینالی که از بعد ما که تا که ما کیک را استارت مونم میم صحیح پری هیت موشه. اما چیزا که ضرورت چی است ما شما نمایش نعلم میکنم. یک دانه که است کنتینر دکار میشه، هر رقم شما گرفتن و دسر از خودم شما است. ماینی را گرفتم بس دیگه کوب دکار میشه. چی کوبی چای خوری یک دانه بگیری، چینی یک کپ میجرمنت ولار بگیری، آتوش یک است. دیگه من یه که است ما بوره میگیرم، از ما بوره ریزه ریزه است. در اینجا ضروری چیزا تیل است، تخم، بیکینگ پاودر، ونیلا اسن یا که است اکسترک، دیگه آل پرپس فلور، شوگر، بوره دکار است، دیگه شیر است. ضروری نیه که شما که است الکتریک بیتر بگیرن، هند بیتر هم برای شما کار مایا. 1 تی سپون میگیرم، بس 1 دانه کپ میگیرم میجرمنت والا منیزیش که است بورن دست کدوم. بس از این خاطر اینی ریلا گرفتم از خاطری تیل، از خاطری آرد کیلا میشکده. اینالی ما 3 دانه تخم منیزی کریک کدن دست کدوم. اینالی رو خوب صحیح قد بیتر که است اگر بیتر داشتین بسیار خوبه، اگر نداشتین بس یر که است قدی هند میکسر هم میکس میتنین، منی جوسر هم میتنین که جوس مطلب انتر خوب ایرا که است بلند کنین. تا او وقت را میکس کنین تا که کلر ازی کم سفید نشده یا بالکل یه انت فول فلافی نشده.
خف کنه خوب صحیح والا. هر چقدر خوب شه بیت کردین اون موقع کیک هم خوب شه بزمایه. همونطور یک کپ ما بوره گرفته بودم، اون موقع یک کپ هی ما شیر اندازنم، باز از یک کپ از نیم کپ کم زیادتر یعنی کوارتر کپ ما روغن اندازنم منیزی. اینالی ما شیر انداز کردم، اینالی ما روغن اندازنم. کوشش کنین شیر باشد، تخم باشد از منی فریج. اگر دمنی فریج است خوب بسیار 2-3 گنته زیاد کی است اور بور کنین برو بیلین. اور اگر در برو است بسیار خوب است. تو یخ ولا چیزا استعمال نکن ورنه کیک شما خراب مایا. اینالی شما میگنین که یه خوب صحیح قف کده. اینالی ما کسته بور انداز منم. ما اینالی شما مقداری بورار مگم چقدر انداز مشنه. باز اورم قد اینمیتر قد تخم کسته خوب صحیح بیت کنین تا که فول انتر کلرش چینج شونه. اینالی کم زرچوک است باز باید کم سفید شونه تا اموق از دیر را کسته یر بیت کنین. اور ما دوباره بوره هم شمار بگم که بوره که استم از رنج ما بوره 1 کپ میگرم یعنی 240 ml است. اینالی ایر انداز منم منیشی فی الحال پر نیست اما اینالی صحیح پر منم یعنی 1 کپ انداز منم. میجرمنت از ما شمار سات گفتم مرم. اینالی ما ایر انداز کدوم منیزی ایر خوب صحیح اینالی بیت منم. یا 1 کپ که است ما منیزی شیر میگرم. مسل منم چقدر ضرورت میشه ما سات شمار میکنم. از 1 کپ کم ذره کمتر گرفتم یعنی شما اگر گرفتین ما شمار دم کپ نشان بدم تا قدر نزیبال ندستیشی. ما که است روغن گرفتم. اینالی روغن انداز منم بیره بس میتر خوب منیزی بیت منم فول کریمی شونه باید کی. اور ما که اکسترا که انداز کده بودم تخم را منیزی از منی فریج ما تقریبا دیگه 6 بجه بور کده بودم یعنی باید که در روم تمپریچر باشد، یخ نباشد. یخ بوده یه سایی که جور نموشه فلافی نمایه. بس بورش آوم نشده بود منی اوم که است بال نمایه خوب تا فلافی اسپنجی نموشه. ما شیرم که انداز کده بودم او را خوب صحیح در کابور کده بودم منی کب تاکی او که است فول قدی روم تمپریچر رو شونه. هر چیزی که استعمال منین منیزی ضرور که است روم تمپریچر باشد، یخ نباشد یا از منی فریج بور کده استعمال نکنین. اینا 1 کپ اینالی ما اینمی کبره منیزی انداز منم. ایتر एकदम انداز نکن، کم کم انداز کن خوب صحیح امیتر چان کن تاکه منی ازی کم ذره هوا بوره منی آرد بس خوب فلافی مایه. 1 کپ انداز کدام اینالی اینیشه نیم کپی دیگه است. ایرم ما میتر چان کد انداز لوم قد ازی سات 1 تیسپون بیکینگ پاودر انداز نم آن بس 1 قطره ازی ونیلا انداز نم 1 تیسپون ازی چیز انداز نم بیکینگ پاودر انداز کدام. اینالی رم چان نم خوب صحیح اینال بیت کده کار ازی خلاص میشه. ما دا اینجا 1 چند قطره ازی ونیلا انداز کدام. اینالی خوب صحیح بیت کده بس زیره ما منی سانچش انداز منم. کم زارن تر تپ کنین. ما 1 چند دفعه میترشتم اینی تر کنین تا که منیزی هوا نره. تمام چه هوا رفته بود ای پوشونه. اینالی ما ایر که است دمنی اون میلم.
اینش برای 180 داشتم، اینش برای اردو از چیزا داشتم. از تام هیچ بده، از بالا هم هیچ بده. این مود شسته بس اینش که است برای کنوکتور داشتم، یعنی برای پنکیشی. بس اینش که است ما داشتم برای 35 منیت وری. سو ما این حال که است تا 35 منیت انتظار مونم. فینالی کیک از ما تیار است، یعنی اینی که دغول در آماده، مطلب از است صحیح پخته شده دیگه. امید منم خوش آمده شد، ضرور ترای کن اور فیدبک خود ضرور مر بدین. تا نیکست ویدیو را خیال خور بلین. ملاو میشه قدمی ولاگ خو.